الله خالق كل شيء الله خالق كل شيء وهو على كل شيء وكيل. الله آفریدگار همه چیز است و او نگهبان همه چیز است. له مقالید السماوات والأرض والذین كفروا بآیات الله اولئک هم الخاسرون. کلیدهای گنجینهای آسمانها و زمین تنها به دست اوست. کسانی که به آیات خدا کفر ورزیدند آنان زیانکاران حقیقی اند. قل افغیر الله تأمرونی اعبد ایها الجاهلون. بگو ای جاهلان، آیا به من فرمان می دهید که جز الله را بپرستم؟ ولقد اوحی الیک وإلی الذین من قبلک لئن اشرکت لیحبطن عملک ولتکونن من الخاسرین. به راستی به تو و به کسانی که پیش از تو بوده اند وحی شده است که اگر شرک ورزی قطعاً کردار نیکوی تو نابود می شود و حتماً از زیانکاران خواهی شد. بل الله فاعبد وکن من الشاکرین. هرگز چنین مکن، بلکه تنها الله را بپرست و از شکر گزاران باش. و ما قدر الله حق قدره والارض جمیعا قبضته یوم القیامة والسماوات مطویات بیمینه سبحانه وتعالى عما یشرکون. خدا را چنان که سزاوار اوست به بزرگی و قدرت نشناختند و توصیف نکردند، حالان که زمین در روز قیامت به طور کامل در سیطره و تصرف اوست و آسمانها به دست قدرتش در هم پیچیده خواهند شد. او پاک و برتر از شرک ورزی آنان است. و نفخ فی الصور فصعق من فی السماوات و من فی الارض الا من شاء الله ثم نفخ فیه اخرى فإذا هم قیام ينظرون. و در صور دمیده شود. پس جز کسانی که خدا بخواهد، همه کسانی که در آسمانها و کسانی که در زمین هستند میمیرند. سپس بار دیگر در آن دمیده می شود. پس ناگاه همگی به پا می خیزند و مات و مبهوت به اطرافشان می نگرند و در انتظار فرمان خدا می مانند.